تصور کنید اگر فردا آخرین روز دنیا می بود چه اتفاقی می افتاد؟ تمام حدود تلفن های دنیا پر می شد از جمله های مثل همیشه دوست داشتم، عاشقتم، حلالم کن، هیچ وقت نشد که گویم من دوست دارم و یا ببخشید و غیره ها. این به این ایده پشیمان می شدن که چرا خیانت کردن و ایده هم به دنبال یک ببخشش ساده می رفتن. کاش که هر روز روزی آخر دنیا بود تا ما انسان ها قدر لحظات زندگی را می فهمیدیم و قدر یکدیگر را می دانستیم و کاش با جای لجبازی و حسادت و غرور لحظه ای را با عشق سپری می کردیم. دنیا آنقدر طول نمی کشد که ما انسان ها با یک دیگر سخت گیریم.